آقای امرالله صالح، قرآن را اگر غلط خواندی سکوت کردیم، گفتیم شاید زیر تاثیر رفته باشی و قرآن را غلط خواندی. آه فقد استمسک بالعروة الوثقی لا انفصام لها والله. انسان بعضی وقت زیر تاثیر بره خب اشتباه میکنه، گفتیم شاید زیر تاثیر رفته باشی. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله، او را توهین کردی و نامش را غلط گفتی. گفتیم که شاید نشناسی، معذور دانستیم تو. حالا میخوام این نکته را بگم، این بحث طالب و غیر طالب نیست، مسائل دین هست، مسائل دین. برای آقای امرالله صالح این حرف را میگویم، میگی طالب هیچ چیزی نداره جز یک اصطلاح نعوذ بالله مبهم و مجهول به نام اسلامی. غیر از یک اصطلاح مبهم مجهول، هر چیزی که از پیششان پرسان میکنن اقتصاد چیگونه باشه اسلامی باشه. به نام اسلامی، این پیام ما به گوش تو برسه، اگر کافری سمت خود را مشخص کن، اگر مسلمانی درجات علمی و شرعی خود را بلند ببر. متوجه باش، تو میگی که هر پسوند و پیوندی که طالب با ما گفتگو میکنه میگی اسلامی داشته باشه. بله، قرآن میگه ادخل فی السلم کاف، وقتی داخل اسلام میشی به تمام معنا مسلمان باش. اولی تو اسلام عزیز ما را مجهول و مبهم خواندی، نمیدانم خودت از کجا هستی و کی هستی، خودت مجهولی و مبهمی، از کجا آب میخوری و ریشه تو کجاست، ولی ظاهر تزییر میدانیم که یکی از غلامان حلقه به گوش امریکا است. این را بدان، نحن قوم اعزنا الله بالاسلام فمهما ابتغينا العزة في غيره اذلنا الله. ما قومی هستیم که از برکت اسلام عزیز شدیم. غیر از اسلام دیگه هر چیزی را طلب بکنیم ذلیل میشیم. عزت ما، عظمت ما، بزرگی ما، شهامت و شجاعت ما در اسلام هست. تمام مسائل صغیر و کبیر باید اسلامی بشه. این را که تو نمیدانی مشکل از توست. میگه طالبا گفتن اقتصاد هم باید اسلامی باشه. چقدر انسانی که از اسلام به دور هست. بله، لباس پوشیدن من و تو باید اسلامی باشه. قضایای صغیر و کبیر، قضایای صغیر و کبیر، حمام رفتن باید اسلامی باشه. اقتصاد که مسئله کلی هست، پس سیاست باید سیاست اسلامی باشه، اقتصاد اسلامی باشه، فرهنگ فرهنگ اسلامی باشه، چون جامعه جامعه اسلامی هست. همه اینها را باید بدانی که این توهین به اسلام، اسلام را مجهول خواندی و اسلام را مبهم خواندی. اسلامی که 1400 سال میشه قلدران دنیا و باداران شما را، فرعون و فرعون صفتان را، فرعون و فرعون صفتان را به زانو در آورده. تو امروز اسلام عزیز را مبهم و مجهول میگی و 4 انسانهای فاسق و فاجر و ملحد با یه حرفت و قهقه میزنه میخنده. این را بدان، این را بدان که در سرزمین اسلامی هستی و لاف اسلامیت میزنی
وقتی میخندی میگی آب و هوا را هم شاید بگن که اسلامی بگن. فقط هم یک جمله از پشتار مانده که آب و هوا چه قسم باشه اسلامی باشه دیگه خو هیچ پاسه. بله رسانه های اسلامی را نشنیده ای که وقتی که از آب و هوا میگن میگن فردا بارانیست به مشیت الهی، به مشیت الهی فردا باران میشه، به مشیت الهی فردا ابر میایه، به مشیت الهی فردا گرم یا سرده. بلی آب و هوا هم باید موافق به شریعت مقدس اسلام برای بندگان الله بیان بشه. من برای تو دو توصیه دارم. پای خود را از گلیم خود بیشتر دراز کردی. تو در لابلای همین صحبت خود میگی که فلانی برای من کتاب داده که 700 صفحه داره. کتاب 700 صفحگی را میتوانی مطالعه کنی؟ من به تو توصیه میکنم شروط لا اله الا الله محمد رسول الله 3 صفحه هست. 3 صفحه، 1 صفحه، 2 صفحه، 3 صفحه. شروط لا اله الا الله را بردار مطالعه کن، ببین که چقدر معلومات دینی داری. نواقض اسلام را بخوان، 5 صفحه هست. بدان که آیا در دایره اسلام جا داری یا العیاذ بالله از دایره اسلام بیرون شدی. این توصیه من برای تو و برای همفکران تو و برای کسانی که وقتی اونجا بحث از اسلام میایه قه قه میزنن، برای سایر اون انسانهای مذبذب میگویم که کمی معلومات اسلامی خود را بلند ببرید و اسلام عزیزی که تمام دنیا را امروز تسخیر کرده، تمام اسلام امروز، اسلام عزیز حتی به خانه های غیر مسلمانان کلام پروردگار داخل شده. تو میایی قانون 1.5 میلیاردی مسلمانان را که خود را هم نسبت به خانواده جهاد و مجاهد هم میدی و خود را بالاخره پیکر ایجامیه هم میدانی، میایی اسلامر؟ العیاذ بالله، نعوذ بالله من ذالک. اسلامر میگی؟ اسلام یک اصطلاح میگی، میگی اصطلاح مجهول و اصطلاح مبهم. بله کسی که خودش مجهول باشه، خودش مبهم باشه، نفهمه که دارای چی فکر و اندیشه، ندانه که ملعبه چی کسانی قرار گرفته، بله اسلام برای خودش هم مجهول هست و هم مبهم. اما اسلام چراغیه که از ظهر و مین شمس، خورشید اسلام در افق دنیا تابیده و می درخشه. آقای صالح به خدا رجوع بکن. من نمیخوام بگم از ملت معذرت بخوا، از الله معذرت بخوا، از الله معذرت بخوا که الله به او عظمت و بزرگی میفرمایه الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. این دین را الله میگه من اسلام را به شما انتخاب کردم. الله به او عظمت و بزرگی میفرمایه و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من. کسی غیر از اسلام دین را انتخاب بکنه هرگز از او پذیرفته نمیشه. از الله معذرت بخواه، حالت وخیم هست. تو با هر گروهی که عقده شخصی داری میخوای به اسلام عزیز توهین کنی؟ تو عقده شخصی خود را میخوای بالاخره با اسلامی که الله از فوق آسمان ها نازل کرده، میخوای عقده شخصی خود را توهین به مقدسات داشته باشی؟ شرم کن، حیا کن، از الله معذرت بخواه. پروردگار عالم تو و امثال تو را هدایت کنه. اگر قابل هدایت نیستن چنین اشخاصی، الله شر اونها را از سر این ملت مظلوم و بیچاره دور بسازد.